توی رادیو داد محمود روی سر عراقیاییم. توپای پدافندی بدون خدمه ول شده بودن مثل نوک پیکان. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروز با یک ویدیوی فوق‌العاده جذاب و باز هم از قهرمانان هوانیروز، از این عقابان پیروز پیش شما اومدم و این ویدیو به درخواست مکرر شما عزیزان تهیه شده. پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید. ولی قبل از اون اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواهای آینده ما با خبر بشین. خدا وکیلی لایک هم فراموشتون نشه. و طبق سنت همیشگیمون من این روایت رو از زبان خود این قهرمان میهن برای شما بیان میکنم تا بتونید لحظه به لحظه تمام اتفاقاتی که ایشون از سر گذرونده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. این داستان واقعا مثل بقیه روایت های زاغ مدیا پر از لحظات هیجان انگیز و مخاطره آمیزه. پس یه نفس عمیق بکشین و آماده آدرنالین فوق‌العاده بالا باشید. ایشون روایتشون رو اینطور شروع میکنن، میگن که عراق بعد از 34 روز که پشت دروازه‌های خرمشهر زمینگیر شده بود، بالاخره 4 آبان 1359 تونست شهر رو بگیره. اما قصه به همینجا ختم نشد. ارتش عراق انگار سیری ناپذیر بود، عزمش رو جزم کرده بود که شبه جزیره آبادان رو هم کامل بگیره. یادمه با یه توان عجیب و غریب رزمی زیاد نوک پیکان حملش رو چرخونده بود سمت آبادان. درگیری ها سنگین بود، خیلی سنگین. کار به جایی رسید که تقریباً 330 درجه محاصره آبادان تکمیل شده بود. یعنی فقط یک راه باریک نفس کشیدن مونده بود. توی اون روزای سخت ما توی هوانیروز آروم و قرار نداشتیم. من اون موقع توی پایگاه هوانیروز اصفهان خدمت میکردم. مأموریت ما چی بود؟ مأموریت این بود که باید یک نوار 30 درجه رو از سراحی ماهشر تا منطقه به اسم چوبده به هر قیمتی که بود حفظ میکردیم. نباید میذاشتیم که نیروهای عراقی به هم وصل بشن و حلقه محاصره کامل بشه. برنامه‌مون اینطوری بود که هنوز که آفتاب نزده بود، وقتی که تانکای عراقی سرد و خاموش بودن و نفراتشون هنوز گیج خواب بودن، ما تو قالب تیم‌های آتش سنگین میریختیم سرشون. این کار هر روز ما بود، از طلوع تا غروب آفتاب، یا ما به اصطلاح بهش میگفتیم سانست. حتی تا تاریکی مطلق شب هم چشم ازشون بر نمی داشتیم. کافی بود که بخوان تکون بخورن تا ما وارد درگیری بشیم. واقعا اون ماها سرنوشت ساز بود. بچهای هوانیروز چه حماسه هایی که خلق نکردن. صحنه نبرد دیدنی بود. تانکای عراقی را می افتادن که تک بزنن، یهو می دیدن که کبراهای ما مثل عجل معلق بالای سرشون ظاهر می شدن. ما نوبتی کار می کردیم تا یه دسته برگرده برای سوخت و مهمات. دسته دوم رسیده بود بالای سر دشمن. یعنی عملاً توی آسمون جای خودمون رو با هم عوض می کردیم تا آتیش قطع نشه. با اینکه تانکای دشمن تمومی نداشتن، اما به لطف خدا و غیرت بچه ها عراق تا لحظه آخر و شروع عملیات شکست حصر آبادان نتونست اون الحاق رو انجام بده.
همون باریکه‌ای که نگه داشتیم شد تنها راه رسیدن آب و غذا و مهمات به مردم و مدافعین شهر. اما برسیم به حماسه ارتش، برسیم به یکی از بزرگترین حماسه های ارتش قهرمان، یعنی عملیات بیت المقدس. از وقتی که شروع کردیم به آماده سازی تا لحظه شروع و اون پایان با شکوهش، بدون اغراق زیباترین خاطره زندگی منه این عملیات بیت المقدس. فکر نمی کنم که هیچ رزمنده ای رو پیدا کنید که اون 8 سال رو دیده باشه و از فتح خرمشهر با قند روی دلش یاد نکنه. میخوام یک خاطره خیلی ناب رو از اون عملیات براتون تعریف کنم. مربوط میشه به ماجرای انهدام پل مارد. ما مأموریت داشتیم که هم هوای بچه‌های زمینی رو داشته باشیم و هم پشتیبانیشون بکنیم و هم بریم سراغ این پل لعنتی. پل مارد رو عراقی‌ها روی کارون زده بودن، پشتش هم یه جاده آسفالته رو کشیده بودن صاف تا جاده بصره. این پل شاهرگ حیاتیشون بود. نمیتونید تصور کنید که چه حفاظتی از این پل میکردن. توصیفش واقعا سخته. ما بارها سعی کردیم که بهش برسیم. خود من یک بار تا 1 مایلی پل هم رفتم، اما حجم آتیش اینقدر وحشتناک بود که زمین و آسمون منفجر میشد. اونقدر دود و گرد و خاک بلند میشد که اصلا دیدمون کور میشد. مجبور میشدیم ناکام دور بزنیم و برگردیم. اینکه چطور توی اون بارون گلوله و موشک که سر سوزنی جای خالی توی آسمون نبود ما تیر نخوردیم و زنده موندیم، خودش یه داستان جداست. واقعا چیزی جز خواست خدا نبود. وقتی که برگشتیم قرارگاه رفتم سراغ ناصر نژاد تقی. بذارید ناصر رو درست بهتون معرفی بکنم. یکی از شجاعترین خلبانهای کبرا که جیگر شیر داشت. خیلی از حماسه های جنوب کار همین ناصر بود. معمولا توی عملیات ها ناصر لیدر یه تیم بود و من هم لیدر یه تیم دیگه، اما جاهایی که منطقه ناشناخته بود و قرار بود برای بار اول بریم به اون منطقه و بزنیم به دل دشمن، با هم میپریدیم تا منطقه رو هم چشمی شناسایی بکنیم و هم دفعه های بعد با چشم باز تیم هامون رو خودمون ببریم اونجا. من اصرار داشتم که پل مارد باید نابود بشه به هر قیمتی. با ناصر مشورت کردم و دیدم که اونم از من مشتاق‌تره. نشستیم هم فکری کردیم. 2 تا کمک خلبان زبردست و نترس لازم داشتیم. جهانگیر باقری و مقدمی رو انتخاب کردیم. بهشون گفتیم، اونا هم مردونه گفتن که خیلی عالیه، ما هم همراهتون میاییم. نقشمون چی بود؟ دیدیم از روبرو نمیشه به پل رسید، مثل خودکشی بود. تصمیم گرفتیم ریسک کنیم، عراقی ها رو دور بزنیم، از روی سرشون رد بشیم و از پشت پل بزنیم تا غافلگیر بشن. چون احتمال داشت ما رو بزنن، باید یه بالگرد 214 رسکیو هم همراهمون میومد که اگر سقوط کردیم زنده یا مردمون رو برگردونه عقب. خلبان ژنده رزمی که از دلاورای 214 بود گفت منم هستم باهاتون. 3 فروندی استارت زدیم و به سمت منطقه پرواز کردیم. طبق نقشه‌ای که با ناصر کشیده بودیم سمت دارخوین رو گرفتیم. حدود 3 مایلی مارد چسبیدیم به خط مقدم و رفتیم سمت شمال. رسیدیم به دکل‌های برق فشار قوی. باید از روی این دکل‌ها رد می شدیم و ارتفاع می گرفتیم. اینم بهتون بگم که توی تمام مسیر ما عراقی‌ها رو می دیدیم و اونا هم چارچشمی ما رو می پاییدن که دست از پا خطا نکنیم. از دکلا که رد شدیم خودمون رو انداختیم امتداد سیمهای برق و با تمام سرعت یعنی 20 مایل رفتیم به سمت غرب. میدونستیم که خط پدافند عراق همین جاهاست. رسیدیم به نقطه گردش، باید 90 درجه میچرخیدیم و عمود میزدیم به خط دشمن. هنوز 2 دقیقه نشده بود که رفتیم سمت جنوب که یهو ناصر توی رادیو داد زد محمود روی سر عراقیاییم.
طبق نقشه هنوز باید وقت می داشتیم تا برسیم به خط اصلیشون توی شمال خرمشهر. نگو اینا تغییر موضع داده بودن و ما درست وسطشون بودیم. همونطور که گفتم ما 20 مایل از لبه جلویی منطقه نبرد یا همون لجمن نفوذ کرده بودیم توی عمق خاکشون. ولی میدونید چی جلومون بود؟ یگان تدارکاتی. همه سربازا ریلکس بیرون سنگرها با لباس راحتی، اصلا فکرش هم نمی کردن. توپای پدافندی بدون خدمه ول شده بودن. تا چشم کار میکرد وانت و کامیون پر از آذوقه و مهمات بود. لقمه انقدر چرب و نرم و بی درد سر بود که من و ناصر با یه نگاه و یه مکالمه خیلی کوتاه بیخیال ما شدیم و گفتیم اول باید حساب اینا رو برسیم. آتشبازی شروع شد. توپ 20 میلیمتری کبرا رو انداختیم به کار. دونه به دونه سنگرها رو درو کردیم. صدای توپ 20 میلیمتری کبرا اینقدر از بیرون وحشتناکه که همین صدا باعث شد خیلی از عراقی‌ها کپ کنن و بچسبن به زمین که کار ما رو خیلی راحت تر کرد. داشتیم با ناصر کامیونا و سنگرها رو دونه به دونه میترکوندیم که یهو چشمم افتاد به یه چیزی. یه اتوبوس از وسط ادوات اومده بود بیرون و انداخت توی جاده که فرار کنه سمت عراق. میخواست بره سمت همون جاده خودشون. نفراشون رو باید میدیدید با زیرپوش سفید، با دمپایی، هر جوری که بود میدویدن سمت اتوبوس و سوار میشدن. صحنه با اون همه غافلگیری واقعا خنده‌دار شده بود. اتوبوس که راه افتاد داد زدم جهان اتوبوسو بزن. کمک خلبانم گفت دارمش، عجله نکن. ببینید ما اصولا برای هر هدفی موشک گرون قیمت تاو رو حروم نمی کردیم. سعی می کردیم با همون تیربار کار رو جمع جور کنیم. ولی این بار خیلی فرق داشت. تصمیم گرفتیم که اونا رو با تاو بزنیم. باقری هم صبر کرد اتوبوس قشنگ پر بشه. منم توی همین لحظات بالگرد و مثل نوک پیکان قفل کرده بودم روی اون اتوبوس که وقتی که باقری گفت حاضره شلیک کردیم. اینجا یه نکته رو به شما بگم. موشک تاو موشکیه که از لحظه شلیک باید با کمک خلبان این موشک رو دنبال بکنه و روی هدف قفل بمونه تا لحظه برخورد. خلاصه توی اون جهنم هرچی داشتیم و نداشتیم ریختیم روی سرشون. فقط یه مقدار فشنگ نگه داشتیم برای راه برگشت. وسط این گیرودار متوجه شدیم که 214 ژند رزمی رو هم گم کردیم. چون سرعتمون بالا بود توی رادیو صداش کردم که کجایی. موقعیت داد. گفتم من شماره میشمارم بیا سمت صدای من. بالگرد یه سیستمی داره به اسم DF که جهت صدا رو نشون میده. حالا شما حساب کنید توی عمق خاک دشمن که باید سکوت رادیویی مطلق باشه ما داشتیم با هم گپ میزدیم. هنوز ژند رزمی نرسیده بود که ناصر نژاد تقی گفت محمود هوای منو داشته باش میخوام بشینم. میخوای بشینی؟ یعنی چی؟ برو بشین دارمت. باورتون نمیشه ناصر وسط میدون جنگ نشست روی زمین. کمک خلبانش مقدمی بلافاصله پرید پایین. ما توی بالگرد به جای کلت یه کلاش تاشو داشتیم برای روز مبادا. مقدمی هم که شکارچی خیلی حرفه‌ای بود خیلی خونسرد رفت سراغ چند تا سنگر پاکسازی کرد و با 4 تا کلاشینکوف نو برگشت سمت بالگرد. منم اون بالا دورشون میچرخیدم و مراقب بودم که کسی از چادری چیزی بیرون نیاد. مقدمی که پرید بالا ناصر گفت محمود حالا تو بشین کنار ما، این 2 تا اسلحه رو هم تو بگیر از ما. خلاصه نشستیم و اسلحه رو گرفتیم و 3 تایی برگشتیم عقب. جالبش اینجاست که توی مسیر برگشت حتی چند تا اسیر عراقی رو هم با خودمون آوردیم. آره عملیات بیت المقدس اینطوری بود، پر از جسارت، پر از معجزه و پر از شهامت و تبحر. این روایتی که شنیدید فقط یه خاطره ساده نبود، برگی از دفتر زندگی مردی بود که آسمون خوزستان هنوزم صدای چرخش ملخ‌های کبراش رو به یادش داره. قهرمان این داستان تیمسار خلبان محمود بابایی، یکی از نوابغ و شکارچیان تانک هوانیروز ارتش، کسی که توی حساس ترین لحظات جنگ
از روزهای سخت حصر آبادان گرفته تا جشن آزادسازی خرمشهر دست از ماشه نکشید و سایه به سایه تانکای دشمن رو دنبال میکرد. نکته جالب در مورد تیمسار بابایی اینه که ایشون نه تنها اون روزها یک خلبان جسور و بیباک بود، بلکه امروز یکی از گنجینه های زنده تاریخ شفاهی جنگ ماست. اگر روایت های دقیق، فنی و صادقانه امثال ایشون نبود، مثل همین ماجرای عجیب پل مارد، شاید خیلی از این حماسه ها زیر غبار فراموشی خاک میخورد. تنش سلامت و سایش مستدام. امیدوارم که با این ویدیوی نسبتاً کوتاه تونسته باشم نظرتون رو جلب کرده باشم. حتما برای من نظراتتون رو داخل کامنت ها بنویسین و بگید که آیا تیمسار محمود بابایی رو میشناختین یا از طریق ما با ایشون آشنا شدید. حتما برای ما نظراتتون رو بنویسید. اگر اطلاعات دقیق تری از ایشون دارید، اگر خاطره های بیشتری از ایشون میخواید رو حتما برای من بنویسید. لایکم فراموشتون نشه. اینجا زاغ مدیاس و من هم مخلص شما، خاک پای شما جلال هستم.